وقتتون خوش. خوشحالم که امروز هم در آکادمی با هم هستیم و بحثمون رو در تئوری نسبیت عام انیشتین ادامه میدیم. جلسه قبل نتایج خیلی مهمی رو به دست آوردیم با توجه به اون صحبت‌های ساده‌ای که به کمک فیزیک نیوتنی بود اساساً و اینکه به کمک اون اصل اکویوالنس یا من متوجه شدم که در فارسی ما میگیم اصل همتراز اصل همعرض. دیدیم که ما میتونیم اول چیزی که متوجه شدیم این بود که خیلی مهم این بود که گرانش یک کمیت نسبی هست. یعنی چی؟ یعنی بسته به این که با چه کوردینیتی ما قرار داریم، یکی ممکنه بگه اینجا گراویتی هست، یکی بگه که نیست. مثلا در مورد کسی که سقوط آزاد میکنه به کره زمین، خب کره زمین که میدان گرانشی داره، در هر نقطه اطراف این با فاصله های بسیار دور ما گراویتی داره، قابل حس. ولی دیدیم کسی که سقوط میکنه این جی برای اون چیه؟ صفر. برای منی که در زمین هستم این جی صفر نیست. مقدارش هست برای کره زمین مثلا 9.8 متر بر مجذوب ثانیه هست. ولی برای کسی که سقوط آزاد میکنه صفر. خب کسی که سقوط آزاد میکنه براش یه دونه کوردیناتی در نظر بگیریم. کسی هم که در کف زمینه، در سطح زمینه بخشید، براش یه کوردینات دیگه در نظر بگیریم. در کوردینات اونی که در سطح زمینه جی غیر صفر. ولی در کوردینات اون کسی که سقوط آزاد میکنه جی چیه؟ صفر. خب دو تا نکته اینجا هست. یکی این که معنیش اینه که در هر میدان گرانشی نه زمین به طور کلی میشه جاهایی رو، میشه کوردیناتی رو پیدا کرد که درش چی؟ جی صفر، گراویتی صفر. این یک. دومی که این یه نکته است. دومی که در اون کوردیناتی که جی صفره گرانش نیست، پس اینرشیال فریمه. تعریف اینرشیال فریمه در تئوری نسبیت خاص با هم میگیم. اینرشیال فریم تعریفش اینه که درش چی؟ جی نباشه، گراویتی نباشه. بنابراین کسی که سقوط آزاد میکنه در کوردینات اون چیه؟ یه دونه اینرشیال فریم. کسی که روی سطح زمین هست چون جی رو حس میکنه کوردیناتش اینرشیال فریم نیست. درست؟ حالا بیاین یه کار بکنید. فرض کنید که شما در سطح زمین هستید با یه کوردیناتی دنیا رو دارید توصیف میکنید، مطالعه میکنید که اون کوردینات چی؟ اینرشیال فریم است. اگر بتونید کوردینات ترانسفورمیشن کنید، همون چیزی که در جبر خطی دیدیم خیلی جاها با هم دیدیم دارا، اگه بتونید کوردینات ترانسفورمیشن بکنیم از کوردینات شما به کوردینات کسی که سقوط آزاد میکنه، خب چون اونجا اینیشال فریمه اون موقع جی رو صفر خواهیم کرد. درسته؟ این جمله که گفتم خیلی مهمه. با کوردینات ترانسفورمیشن در یک میدان گرانشی میتونیم کوردیناتی پیدا بکنیم که چی؟ جی صفر میشه. این نکته خیلی مهمه. حالا یه چیز دیگه هم بگم. اونم اینه. اگر ما معادله حرکت رو در کوردینات کسی که سقوط آزاد میکنه یعنی اینرشیال فریم داشته باشیم، خیلی ساده است این معادله رو نسبتاً به دست آوردن. چرا؟ چون توش جی نیست. اگه ما در اینرشیال فریممون معادله حرکت رو بنویسیم که میدونیم که اونجا چی؟ چون اینرشیال فریم اسپیشال ریلیتیویتی حاکم هست، بعد کوردینات ترانسفورم بکنیم به کوردیناتی که من در زمین هستم، اون موقع معادله حرکت اون شخصی رو که سقوط میکنه رو من در کوردینات خودم دارم. و خیلی مهمه. یعنی
مطالعه رو خیلی ساده می‌کنم. من میخوام ببینم که چیزی که سقوط میکنه چه مسیری رو طی میکنه، مسیر حرکتش چی هست، مطالعه کنم. خب من اول میام در کوردینیتی که خود این شخص در حال سقوط است معادله حرکتشو می‌نویسم، بسیار ساده است، را خواهیم دید چون جی نیست. بعد میرم کوردینیت ترانسفورمیشن میکنم به کوردینیت کسی که در سطح زمینه. من حالا معادله حرکت رو دارم در میدان گرانشی، همون که دنبالش هست. 50% تئوری نسبیت عام همینه دیگه، که ما میدان گرانشی رو داریم. یعنی چی؟ یعنی توزیع ماده و انرژی رو داریم، میدان گرانشی رو داریم. میخوام ببینیم که مثلا این فوتونی که وارد این میدان گرانشی میشه چطوری حرکت، مسیر حرکتش چی است. این سنگ آسمانی که وارد محدوده این میشه چجوری حرکت میکنه. 50% تئوری نسبیت عامه. 50% چیه که ما فعلا بهش نمیپردازیم، بعدا خواهیم پرداخت. 50% برعکس. یعنی شما میگید که خیلی خوب این من الان نور رو میبینم که اینجوری هم. باید بر اساس اون مسیری که داریم بتونیم محاسبه کنیم بگیم که در اون فضا زمان توزیع ماده و انرژی چی است. پس ببینید که ما یه راه حل خیلی ساده‌ای پیدا کردیم که از اینرشیال فریم بریم به نان اینرشیال فریم، جایی که میدان گرانشی هست و معادله حرکتش رو بنویسیم. این جسم چه سقوط میکنه. به نظر شما این معادله حرکت چه معادله خواهد؟ خب معلومه، قبلا هم دیدیم این مسیری خواهد بود که در فضا زمان این سیستم ما، این حالا موجود ما داره کوتاه پرینسیپل آف لیست اکشن بهش اعمال میشه. ما دیدیم طبیعت دیکته میکنه، قانون طبیعته، معادله طبیعته. فرمالیسم لاگرانژی یادتون هست؟ معادله طبیعت اینه که بین دو نقطه وقتی یه جسمی حرکت میکنه مسیری رو انتخاب میکنه که اکشن چی باشه؟ همیلتون پرینسیپل، اکشن اکستریموم باشه، حالا بگیم مینیمم باشه. اون تایید میکنه که مسیر ما کوتاه‌ترین مسیر. خب خدا این طبیعت داره سقوط میکنه دیگه، از این طبیعی‌تر میشه چی؟ کسی باش دخالت نداره. در میدانی داره سقوط میکنه. بنابراین مسیری که این میره مسیریه که پرینسیپل آف لیست اکشن دیکته میکنه. و این مسیر چیه؟ کوتاه‌ترین مسیر. به این مسیر میگیم چی؟ در سطوح صاف، در فضای صاف میگیم خط راست، ولی در سطوح منحنی انحنادار میگیم ژئودزیک، یا در فضای منحنی انحنادار میگیم ژئودزیک. پس باز این چیز جالب به دست اومد. ما میاییم معادله حرکت رو برای در کوردینیت کسی که سقوط میکنه اینرشیال فریم می‌نویسیم، ترانسفورم میکنیم کوردینیتمون رو به اون کوردینیتی که من دارم در زمین. خب معادله ای که من حالا به دست خواهم آورد معادله ژئودزیک هست. 50% تئوری نسبیت. خب هدف اینه دیگه. ببینیم که چیکار میتونیم. من اول میخوام برم الان این معادله به دست بیارم، بعد خواهیم دید که خب به هر حال این معادله ژئودزیک در حالا میگیم که با توجه به صحبت‌های جلسه اولینا در فضا زمان انحنادار داره حرکت میکنه. ولی خب الان یه خورده بگم کلم بس. فضای انحنادار یعنی چی؟ نمیدونم زمان انحنادار یعنی چی؟ فضا زمان انحنادار یعنی چی؟ خب اینا رو داریم می‌بینیم که توی درس تعریف بکنیم، ولی الان فعلا به طور کلی. خب وقتی میگیم انحنادار پس ما باید بریم چی تعریف بکنیم. منظور از انحنا یعنی چی؟ انحنای فضا یعنی چی؟ باید تعریف بکنیم. انحنای سطحی یعنی چی؟ بنابراین این جلسه قسمت اولش من معادله ژئودزیک رو به دست خواهم آورد. بعد میرم سراغ تعریف خودمون رو آماده میکنیم برای جلسات بعدی. تعریف انحنا، کوردینیت های متفاوت و تبدیل کوردینیت ها و نهایتا آماده میشیم که به وارد بحث تانسورینا بشیم. بیشتر از اون چیزی که تا حالا راجع به تانسورینا خوندیم. حالا بریم سراغ صحبت اصلی با این مقدمه‌ای که من به شما بگم که علاقه‌مندتون بکنم با توجه به صحبت‌های جلسه قبل داریم میخوام بریم چیکار کنیم. اولش میاد یه چیز ساده همون جلسه قبل بگیم. مثلا گفتیم کسی که سقوط میکنه جی براش صفره. واقعا اینجوریه. مثلا چه صفره؟ فرض کنید که من الان در
شما در ازای سطح کره زمین هستید، مثلا اینجا برای خودتون یه کوردینیتی دارید. مثلا فرض کنید که x t x t. خب این کسی که اینجا سقوط میکنه، این شخصی که اینجا سقوط میکنه، اینم برای خودش یه کوردینیتی داره. مثلا اسمش رو بذارید x پریم t پریم. حالا از چیز اگه صرف نظر بکنیم، چون کسی که سقوط میکنه سرعت خیلی بالایی که نداره، سرعت های زندگی روزمره است، بنابراین میتونیم با خیال راحت نسبیت خاص هم فراموش بکنیم، بگیم که ت و ت پریم با هم چی مساویه. اینجا چیزی زمان نداره، تایم دایلیشن اینا نداره. نه ت و ت پریم مساویه، یعنی زمان فرق نمیکنه. ولی x و x پریم چرا؟ مثلا اینکه x هم با این x پریم باشه، زیر ما این کار می‌کنیم. این x بنویسیم، اینو ت بنویسیم، اینو x پریم بنویسیم، اینو ت پریم بنویسیم. درسته؟ خب ما دیگه در این مختصات اگه بخوایم مطالعه کنیم، سقوط اینو که میتونیم بگیم چیه؟ خیلی ساده است، فیزیک دبیرستانه، داره میاد پایین. یا اگه خوشتون بیاد بخواید تفریح بکنید یا خورده لاگرانژیانشو بنویسید، معادله قاعده لاگرانژ بهش اعمال بکنید، معادله حرکتشو بشه. خب ما میدونیم دیگه جرم این کسی که سقوط میکنه اگه فرضاً خیلی هم مهم نیست ام باشه، معادله حرکتش هست خیلی ساده F مساوی MA. درسته؟ نیرویی که بهش وارد میشه MA. خب M من سر جاشه. آ یعنی چی؟ آ یعنی D2X به DT2. من دارم از اینجا میبینم. نسبت به من این داره چی؟ Xش تغییر میکنه در زمان دیگه، داره میاد پایین. درست؟ میشه این آ هست. این برابر باید با چی باشه؟ F. Fی که اونجا بهش وارد میشه چیه؟ وزنش ضرب G. درسته؟ خب ببینید که بس اصلا همون چیزی که قبلا هم دیدیم، این مثلا این نقش بازی. معادله حرکتش میشه. پس به دست آوردیم از اینجا معادله حرکتشو به دست آوردیم D2X به DT2 مساوی چی؟ این معادله حرکت جسمی که در حالت سقوط آزاد هست، فری فال هست، در مختصات چی؟ در مختصات این. خب با این صحبت‌های مقدماتی کردم، گفتم اگه من کوردینیت اینو ترانسفر کنم به اینجا، چون این سقوط آزاده قبلا گفتیم اینجا اینرشال فریمه، باید اینجا صفر بشه دیگه، حرفایی که زد بگه درست باشه. پس اینو اگه ترانسفر بکنم به اون، یعنی به جای x t در مختصات x پریم t پریم مطالعه بکنیم، اون معادله من باید مساوی به جای c به جای g مساوی چی باشه؟ صفر باشه. یعنی باید معادله من تبدیل بشه به d2x پریم به dt پریم 2 مساوی صفر بشه برای کسی که چرا؟ چون در اون مختصات طرف حس نمی‌کنه شتاب چیز گراویتی. حالا ببینیم که اینو میتونیم به دست بیاریم. چه کوردینیتی رو ما این کوردینیت باید چه ویژگی داشته باشه که اگه xt رو ترانسفر کنم با اون، این معادله من تبدیل بشه به کوردینیت ترانسفورمیشن دیگه. خب شما اگه دقت بکنید چیز ساده، اگه این x باشه، این t باشه، این x پریم باشه، این ت پریم باشه، اینم با سرعت v حرکت بکنه، هر نقطه‌ای در فضا رو نسبت به این یه دونه x پریم داره، ولی نسبت به این یه دونه چی داره؟ x داره. و همیشه من میتونم بنویسم x مساوی x پریم، x مساوی x پریم به علاوه این فاصله. این فاصله اگه با سرعت v بره برابر با چیه؟ v هستیم. ولی اینا رو در تئوری نسبیت خاصی ندارن. پیچیده‌ترین حالتاش دیدیم چه برسیم. خب به جای v حالا این سرعت چیه؟ ثابت تئوری نسبیت خاص. خب اینرشال فریم. ولی فرض کنید این v حرکت نمیکنه، با شتاب ژ حرکت میکنه. یعنی شتاب آ مساوی ژ حرکت. شتاب ژ. خب اون موقع این فاصله که طی میکنه چیه؟ یک دوم جی طی هست. این هم دیگه چیز بسیار واضحه. نتیجه ما میتونیم بنویسیم x پریم مساوی است با x منهای یک دوم جی طی. حالا این داره میره از اینجا دور میشه، هیچ فرق نمیکنه به این طرف یا ژ به این طرف یا فقط علامتش تغییر میکنه. ولی خب اون موقع من دیگه بر حسب x و x پریم، یعنی اونجور بنویسم x هم منفی x پریم هم منفی، اگه بستگی داره که مثبت منفی چطور تعریف کنیم فرق نمیکنه. معادله من معادله این برای اون معادله. پس من دارم چی؟ x پریم مساوی x منهای یک دوم جی. میگم کوردینیت x پریم من با x من اگه اینجور رابطه‌ای داشته باشه،
و تپریم منم ما فرض کردیم مساوی ت باشه. حالا این کوردینیت من چی میتونم چی تبدیل کوردینیت از xt به x پریم تپریم. حالا ببینیم این کوردینیت در این کوردینیت اگه من بخوام معادله حرکت رو بنویسم میشه چی؟ خب این که کاری ندارم، ولی معادله حرکت اینجا چی میشه dx پریم به dt یه بار مشترک میگیره مساوی dx به dt خب منهای یک دوم از این مشترک میگیرم. از این اگه من بخوام مشترک بگیرم میشه چی؟ جی. درست؟ البته در حقیقت من باید اینجا تپریم بنویسم، اینجا ت بنویسم، چون اینا دیگه همشون با هم تپریم مساوی زیاد هم. یه بار دیگه مشترک میگیرم دو x پریم به dt2 مساوی میشه با d2x به dt2 منهای چی؟ چی؟ درسته؟ حالا اگه دقت بکنیم برابر با چیه؟ برای کسی که اینجا هست این سقوط آزاد میکنه d2x به d2 چی؟ حتما نوشتیم چی؟ پس میشه g منهای g مساوی چی؟ این همین معادله است. برای کسی که سقوط میکنه g وجود نداره. حالا نگاه بکنید همون صحبت قبلی در یه میدان گرانشی هستیم، میدان گرانشی کره زمین. برای این شخص و هر شخص دیگه‌ای که در این جاها داریم در نظر بگیریم مهم نیست اینوری نگاه کنه اونوری نگاه کنه اینجا باشه اونجا باشه این ور زمین باشه جی وجود داره. درسته؟ حس میکنه. چطور حس میکنه؟ به پارابولا میاد پایین ولش بکنه قلم میره پایین. درسته؟ میتونه اندازه بگیره. این اندازه میگیره مثلا مقدارش از 9.8 مثلا محور مجوز. میگه که میتونیم یه کوردینیتی پیدا بکنیم که در اون کوردینیت جی چی بشه؟ صفر باشه. با چی؟ با کوردینیت ترانسفورمیشن. پس در این کوردینیت جی هست اگه ترانسفورم بکنیم به یک کوردینیت خاصی این کوردینیت خاص در اون کوردینیت خاص جی که اینجا صفر نمونه اینجا صفر. اون کوردینیت خاص چیه؟ میگیم کوردینیتی هست که مخصوص کسی که سقوط آزاد کرد. ثابت هم کردیم چون کسی که سقوط آزاد بکنه این معادله بهش ست میکنه. درسته؟ پس این در مورد ادعای این که در یه میدان گرانشی در زمین هر میدان گرانشی میتونیم کوردینیتی پیدا بکنیم که در اون کوردینیت جی ناپدید بشه محو بشه. به خاطر همین هم گفتیم جی چیه؟ ریلیتیوه. چرا؟ اون کسی که سقوط آزاد میکنه جی براش محو شده. من که زمین هستم همون جا همون میدان در همون فضا زمین چه جی وجود داره. حتی متغیره یه جایی برم اینجا کم میشه زیاد میشه بسته به اینکه چقدر از زمین دور بشن نزدیک بشن. خب الان میخوام برم معادله ژئودزیک به دست بیارم. چجوری به دست بیارم؟ همینجوری فرض کنم که این یه دونه کوردینیتیه که درش جی صفر. بنابراین این کوردینیت من اینرشال فریم هست و چیه؟ فلت سپیس فلت سپیس تایم درسته؟ در یک کوردینیت دیگه مثلا این کوردینیت این x کوردینیت x حالا هرچی اینجا g غیر از صفره. خب من میخوام در این کوردینیت مطالعه بکنم سیستم خودمون دینامیک سیستم و این میخوام ببینم که مسیری که این در این میدان چون از نظر من اینجا میدان گرانشی است باید حرکت کنم. اگه حرکت کنم مسیر چی؟ به دست بیارم در حالت کل. پس ببینید این کوردینیت رو اسمشو با ایتا نشون بدیم. ایتای مثلا اسمشو بذاریم آلفا. این کوردینیت رو کلا با x نشون بدیم و xشو بذاریم میو که حالا فعلا نسبیتی صحبت بکنیم که میوی من هست چی؟ 0 1 2 3 آلفای من هم هست 0 1 2 3
یعنی کلی صحبت میکنیم، از زمانی صحبت میکنیم. این یک کوردینیت هست x0 x1 x2 x3 x0 که منظور چیه؟ منظور زمانه. آلفا اینم برای خودش یک کوردینیتی داره. ایتا 0 ایتا 1 ایتا 2 ایتا 3. ایتا 0 چیه؟ زمان. ایتا 1 2 3 چیه؟ فضاست برای ما همینو الان چیز بر اساس اینا صحبت کنیم. ما معادله که به دست میاریم کلی باشه. ولی نگران نباشید خیلی زود از این بحث میایم بیرون که بریم یه خورده بیشتر راجع به این اندیس نوشتن و بالا پایی این چیزا خود بیشتر صحبت کنیم. اولش معادله به دست میارم ولی وارد جزئیاتش بعداً خواهیم شد. خب اگه دقت بکنید من آلفا و میو رو هر دو تا رو بالا نوشتم. در تئوری نسبیت خاص دیدیم. اینو بهش میگیم چی؟ کنتراوریانت. میتونیم اینو پایین بنویسیم. آلفا و میو رو چی؟ به صورت اندیس بنویسم. به جای سابسکریپت بنویسم، به جایی که الان سوپرسکریپت هست. و اینا متفاوته. در اون حالت بهش میگیم چی؟ کووریانت. و اینا خیلی با هم فرق دارن. تا اینجا خیلی مهم نبود توی صحبت‌هایی که می‌کردیم. منهای نسبیت که این بالا بنویسیم پایین بنویسیم این چیزا. ولی از این به بعد چون مهمه و خیلی هم خصوصا در نسبیت خیلی مهمه که ما بالا بنویسیم پایین بنویسیم. از این به بعد یه خورده حساسیم که دقت بکنیم. ممکنه من اینجا مثلا یه اشتباه بکنم ولی واقعا اینه که امیدوارم نکنم. سعی کنم تمرکز بکنم که اشتباه نکنم. ولی واقعا اینه که واقعیت اینه که برای ما خیلی مهمه. کجا بنویسیم؟ بالا پایین. یکی خب یه نکته دیگه ای که من یادآوری اینا رو ما قبلا دیدیم ولی این کلاس ممکنه احتمال داره همه این کلاس رو بذاریم به صورت دسترسی عمومی در یوتیوب اینا. بنابراین اگه چیزا به نظرتون تکراری میاد نگران نباشید. میخوام کامل بشه درس. من اگه فرض کنید بریم سراغ این x باشه این y باشه همون ساده. من روند x به روند y چیه؟ صفر. چون x و y ارتوگونال هستند. تغییرات x ربطی به y. شما میتونید در x حرکت بکنید، جابجا بشید، خب مثلا به y شما تغییر نکنید. روند y به روند x هم صفره. اینا رو قبلا دیدیم دیگه به خاطر این ارتوگونالیتی. این متمایز از ایندیپندنت. ولی روند x به روند x چیه؟ یک. روند y به روند y چیه؟ یک. پس من میخوام اینو کلی ترش بکنم. روند x میو به روند x نیو. خب میوی من از 0 تا 3 تغییر بکنه، نیو من از 0 تا هر چی دارید است تغییر بکنه ولی با هم مساویه. یعنی اگه 0 تا 3 هست اینم 0 تا 3 هست. خب این رابطه من میتونم خیلی راحت به جاش بنویسم چی؟ بنویسم که دلتای حالا مهم نیست من این دوتا رو میتونم اینجوری بنویسم، میتونم میو نو میتونم اینجوری بنویسم. بهش میگیم چی؟ میتونم بالا بنویسم. فعلا در مورد دلتا مهم نیست. چرا اینجوره؟ چون معنیش چیه؟ معنیش اینه که این یا یکه یا صفره. مثل اینجا من یا یک دارم یا صفر دارم. یک وقتیه که میو و نیو با هم مساویه، مثل اینجا x x y y یعنی چی؟ x یعنی x1 x1 x2 x2 دیگه با توجه به این صحبت ها. یعنی اینجا چی؟ x1 x2 x2 x1 درسته؟ صفر. پس یا میو نیو با هم مساویه اون موقع یکه، اگه نباشه صفر. این مسئله ارتوگونالیتیه درسته؟ حالا فرض کنید از 0 تا 3 تغییر بکنه. اگه این 3 باشه این 1 باشه صفر. اگه این 1 باشه این 2 باشه صفر. ولی اگه این 0 0 باشه 1 1 1 باشه این هم هست. الان استفاده کنید. میدونم که اینا رو با هم صحبت کردیم. خب یک چیزایی هم دوباره از یه خود راجع به کلکولوس چیزای ساده بگیم. یه چیزایی هم راجع به کلکولوس. یادتون هست من راجع به سی پرتغال با هم صحبت میکنم. اصلا اون سی پرتغال به قدر مهمه. خواهید دید که یه قسمت مهم بحث تئوری نسبیت خاص اون مثال سی پرتغالیه که میزنیم که من
یه مقدار پول تو جیبم دارم، میرم سیب میخرم، پرتقال میخرم، میخوام ببینم که تغییرات پول جیب من در زمان به چه شکلی هست. پس من اگه داشته باشم مثلا فرض کنید که تابعی داشته باشم که تابعی از x و y و z باشه، سه تا کمیت سیب و پرتقال، پول من تابعی از تعداد سیبایی که میخرم، تعداد پرتقالایی که میخرم، یا تعداد مثلا نمیدونم موزایی که میخرم. تغییرات چه بخوایم مطالعه بکنیم، میگیم تغییر فای برابر است با تغییر فای در جهت x، یعنی تعداد سیب ها پول یک سیب ضرب تعداد سیبایی که میخریم، درسته؟ به علاوه پول ارزش قیمت یک پرتقال به تعداد پرتقالایی که میخریم، به علاوه همون پول ما قیمت یک موز به تعداد موزهایی که میخریم، درسته؟ میتونیم همیشه به این صورت بنویسیم. کلی ما اینا رو با هم کار کردیم در فرمالیسم لاگرانژی، اینو بدونم در تئوری نیوتن چیز کوانتوم خود بهش از این استفاده کردیم دیگه. حالا من میام اینو چیزش میکنم، اینو ساده ترش میکنم، میگم دیفای من یه پرتقال سیب از ذهنتون بیارید بیرون. دیفای من هست روند فای به روند x1 dx1 به علاوه روند فای به روند x2 کلیش میخوام بکنم dx2 به علاوه روند فای به روند z dz2. درسته؟ ببخشید هدف اینه که کلیش بکنم x3 اینم چی؟ x. تاکید میکنم این 1 و 2 و 3 همینجوری که اینجا گفتم توان نیست. اینا فقط مشخص میکنن x1 یعنی x، x2 یعنی y، x3 یعنی z. اگه زمان هم داشتم چی؟ یعنی من 4 تا پارامتر داشته باشم t x y z. t هم به جای مثلا اگه این سیب این پرتقال اینم نمیدونم چیه، اون یکی رو بذارید مثلا چی شیرینی بخرید اون موقع این یکی دیگه هم بهش اضافه میشه. ولی واسه این فرق نمیکنه، من میتونم 1000 تا از این جمله اگه این 1000 تا چیز وریبل من باشه، من 1000 تا از اینا میتونم بنویسم. این ساده تره. چرا این ساده تره؟ من میتونم به جای همه اینا بنویسم روند فای به روند x مثلا در این مورد خاص، حالا میوی من در این مورد خاص از 1 تغییر میکنه تا 3. صفر نیست، مهم نیست. اصلا از تئوری نسبیت بیاید بیرون، یه چیز جبری داریم کار میکنه. میشه دفاع ضرب در چیه؟ dx. این داره من میگه چی؟ میگه یه دفعه میبینی 1 بذار روند فای به روند x1 dx1 میشه این جمله. این سامیشن معنیش اینه به علاوه روند فای به روند x2 dx2 به علاوه این میو 3 روند فای به روند x3 dx3. حالا اگه این از 1 تغییر بکنه تا n چی؟ همون معادله ساده. بس اینجوری نوشتن خیلی ساده تر، خیلی بهتر. حالا انیشتین اومده اینو ساده تر کرده. چرا؟ چون هی ما معادله بنویسیم، هی اینو بنویسیم کنارش، خب اذیت میکنه. خصوصا اون موقع توی کتابا رو هم که چاپ میکردن، اون حروف چینی اینو چیدن خودش دردسر بود. نتیجه اومده گفت اصلا ما بیایم یه چیز رو با هم دیگه تعریف میکنیم. میگیم مثلا اینو حذف میکنیم، میگیم هر جایی که یه جمله این یه جمله است. یه جمله یعنی که توش به علاوه منها نیست، فقط ضرب و تقسیم یه جمله است. این به این ضرب شد، اینم به این تقسیم شد. اگه در یه جمله یه اندیسی که من دارم در اینجا میو هم در بالا پایین باشه هم در پایین باشه، معنیش اینه که اینجا شده باید چی؟ سامیشن بذاریم. یا معنیش اینه که باید چی؟ بهش میگفتیم چی؟ این انیشتین قبلا هم دیدیم، اینستاین سامیشن رول. این قاعده چی؟ جمع چی؟ انیشتین. وقتی که اندیس ما تکرار میشه در یک جمله به صورت چی؟ بالا پایین. اگه مثلا فرض کنید که این به این صورت بود، این به این صورت بود، الان دیگه هیچ خبری نیست، فقط یک جمله است. ولی همین که تکرار میشه، این مثلا میو بنویسیم، معنیش اینه که این جمله رو شما باید هی بنویسید مثل این تا وقتی که میوی شما همه‌اش رو داشته باشید. خب اینم از این جمله خیلی مهمه. خب من می‌نویسم اینجا چون ازش استفاده خواهیم کرد. دیفای دیگه، دیفای مساوی میشه با روند فای به روند x
میو، حالا هر چی که تغییر میکنه اکس میو دی اکس میو. خب یک چیز دیگه هم من در کلکولوس یادآوری بکنم. ببینید فرض کنید که مثلا یه مثال ساده بزنم که اینم جا میاد. ببین اینا رو ما بدونیم، این همون سی پروتکل دیگه، اینو بدونیم با این چیزی که الان میگم. خب دیگه بقیه‌اش دیگه واقعا کلکولوس همین ما احتیاج داریم، خیلی بیشتر از اینه. یه مشتق گرفتن که بلدیم، انتگرال گرفتن بلدیم، چیزای کلکولوس که دائم تو معادلات استفاده می‌کنیم. یعنی میخوام بگم که یه خورده خودمون رو با این انگلیس نوشتن‌ها خودمون رو جا بندازیم که یه خورده طول خواهد کشید، ولی خواهید دید که خیلی راحت خواهد شد بعداً معادلات. تئوری نسبیت و معادلاتش نوشتن با وجودی که مشهور خیلی پیچیده است، خواهید دید که اصلا مشکلی نیست. پیچیده است ولی مشکلی نیست. پیچیدگیش هم بابت همین تکرار کردن. انگلیس نوشتن شروعش می‌کنم. خصوصا وقتی انحنا دارید چی داره؟ الان ببینید. یکیش اینه. فرض کنید که مقدار یک آنزیمی در بدن من تابعی است از فرض این آنزیمو مثلا با x نشون بدم، تابعی است از یه چیز دیگه. مثلا فرض کنیم که تابعی است از مقدار قندی که در خون من هست. پس x تابعی است از مقدار آنزیم من تابعی است از قندی که در خون من هست. من خیلی راحت میتونم اینجا روند x به روند y یا dx به dy رو تعریف بکنم دیگه. چرا؟ میگم خب با بالا رفتن قند من مثلا آنزیم من چقدر تغییر میکنه، بالا مثبت یا منفی. درسته؟ خیلی ساده است. حالا فرض کنید خود این y هم که مقدار قند خون من باشه بستگی داره به مثلا مقدار فرض کنید که استرس من. استرس من هم با مثلا z نشون بده. درسته؟ هر چی استرس من زیاد بشه مثلا کم وای من تر. بنابراین من اینجا میتونم یه روند وای به روند زد تعریف کنم. درسته؟ حالا یکی بیاد از شما یا از من میپرسه که تغییرات قند شما نسبت به استرس چطور؟ یعنی میخواد بدونه که تغییرات x نسبت به z چیه؟ تغییرات x نسبت به y رو داریم، یه معادله است. یه معادله. تغییرات y نسبت به استرس هم داریم. حالا تغییرات x نسبت به z چیه؟ خیلی ساده است. ما میگیم که ما اول میایم تغییرات y به z رو که داریم، x به z رو نداریم، ولی y به z رو که داریم، میشه روند y به روند z. بعد اینو ضرب میکنم به تغییرات چی؟ تغییراتی که x نسبت به y داره، چون y نسبت به z میدونیم چیه. x هم نسبت به y بدونیم، میشه روند x به روند y میشه. انگار مثلا این روند وای حذف بکنید، به نظر اینجوری میاد. ساده برای اینکه تجسم بکنید روند x به روند z. اصلا حذف کردن کلمه درستی نیست، برای اینکه راحت بگید. پس میشه این مال. پس هر جایی که x من مستقیما تابعی از z نیست، منظورم این x زن اینا نیست، برای کلی صحبت دیدید از رفتم پزشکی. اگه مستقیما من رابطه بین x تا z رو ندارم، ولی رابطه میخوام به دست بیارم، ولی رابطه x و y رو دارم، y و z رو دارم، یه واسطه اون وسط میتونم اینو تبدیل کنم به نگاه. درسته؟ اینم یکی از اون چیزایی است که ما میخوایم استفاده کنیم. خیلی هم استفاده کنیم. خب میگه چی؟ خب اگه من داشته باشم مثلا فرض کنید که A1 ضرب در x، A2 ضرب در y به علاوه A3 ضرب در z. خب اینو میتونم ساده ترش بکنم. مثلا فرض کنید که در فضا داریم کار میتونم بگم A1 ضرب در x1 به علاوه A2 ضرب در x2 به علاوه A3 ضرب در x3. خب بلافاصله شما میتونید بگید که بابا همین الان گفتید که x ها رو بالا بنویسید، چرا پایین نوشتید؟ عمدن میخوام خودش شوخی بکنم. میخوام خودش شوخی بکنم. عمدن من اینا رو پایین نوشتم. خب حالا با توجه به چیز من میتونم اینو بنویسم، به جای این بنویسم پایین شوخی بنویسم a مثلا i x i.
آی منم تغییر میکنه 1 تا 3. این با این چه فرق داره؟ هیچ. آی یه دفعه 1 بذارید میشه آی 1 x 1، بعد یه دفعه 2 بذارید میشه این 3 بذارید این سامیشن رو بیارمش با هم جمع کنم. خب اگه من حالا بیام اینو بخوام حذفش بکنم، این چیز انیشتینه، سامیشن انیشتین، یعنی به جای این اگه من بخوام بنویسم آی x آی، خب میگیم که تکرار شده دیگه، یه اندیسی تکرار شده. خب به جای همه این من بنویسم، این درست نیست. چرا؟ ما گفتیم که یکیش پایین باشه یکیش بالا باشه. حالا این یکی پایین بالا ممکنه مثلا اگه مثلا آی مخرج بود یکیش پایین یکیش بالا باشه، ولی گفتیم اندیس یکیش بالا باشه یکیش پایین، یا دو تاش پایینه. نتیجه واسه این که درست باشه بهتره که ما اینو چی آی بنویسیم اینجا، آی رو بنویسیم اینجا، آی رو بنویسیم اینجا، 3 رو بنویسیم اینجا، 2 رو بنویسیم اینجا و درسته؟ پس از این به بعد اگه ما دیدیم این آی ها دو نیست، پس ما از این به بعد وقتی که می‌نویسیم ضرایب و این ایکس ها متغیر کوردینیت های ضرایب و ما اندیسش رو چی پای خواهیم نوشت که بتونیم از اون سامیشن انیشتین سامیشن چی قاعده‌اش استفاده بکنیم. این هم از این. اینا خیلی خوب، من می‌کنم به اندازه کافی الان چیز داره. خود اینو توضیح دادن در کلاس‌های نسبیت خاصی 20 دقیقه طول می‌کشه. ولی با توجه به این سیب و پرتقالی که ما باهاش آشناییم، دیدید که خیلی وقت ما چی شد صرفه‌جویی شد. چون یکی از معادلات بسیار مهمه. یکی از معادلات بسیار مهم تئوری نسبیت این. می‌بینید. خب حالا من میرم سراغ این مسئله. خب من فرض کنم که اون بالا G0 در مختصات ایتا حالا شما بگم 0 1 2 تا 3 از زمان تجزا، یعنی مختصات G0 در این مختصات G0 نیست. من میخوام در پس دیگه در یه میدان گرانشی هست، من میخوام که معادله حرکت این موجود که تو این کوردینیت هست به دست بیارم. در این کوردینیت اول معادله حرکتش رو در اینجا می‌نویسیم، ساده است. معادله حرکتش دیگه چیه؟ شتاب D2 ایتا به D T2 مساوی چیه؟ 0. حالا ایتای شما حالا فرض کنید فقط فضا باشه، فرض کنید میشه dx به d2x به dt2 0. الان دیدید دیگه در سقوط آزاد معمولی که در فیزیک نیوتنی صحبت کردیم d2x به dt2 0 میشه چی؟ معادلش میشه. حالا من اومدم کاملش کردم، y رو گذاشتم، z رو گذاشتم، زمانم گذاشتم. درسته؟ حالا فرض کنید یه چیزی هم من بگم، فرض کنید که مسیری که در فضا زمان این جسم من حرکت میکنه اینجوری از اینجا میاد اینجا، درسته؟ مسیری که طی کرده در این مسیر، خب با توجه چیزی که در تئوری نسبیت خاص دیدیم، زمانی که ساعت این نشون میده چیه؟ این پراپر تایم نشون میده، درسته؟ یادتون هست پراپر تایم نشون میده. پراپر تایم رو با تاو نشون داده. بنابراین من اگه بخوام اینو مطالعه بکنم بهتر به جای تی بنویسم چی؟ تاو، چون در مختصات خودش دارم مطالعه میکنم. معادله حرکت در مختصات خودشون دارم مطالعه میکنم. G0 بنابراین D2 ایتا به چی؟ این ایتا دیگه من یه دونه آلفا بنویسم اینجا که معلوم میشه برای همه آلفا ها هست. این میشه معادله حرکت. متوجه چه تاو نوشتم؟ تاو که یادتون هست این وریانت و تاو 2 من برابر بود با چی؟ C2 T2 منهای x2 و منهای y2 منهای z2. خب یه گفتیم تاو پراپر تایم. خب یه میرسیم بازم، ولی اینا رو قبلا دیدیم. پس معادله حرکت من در مختصات که g مساوی 0 یعنی چی؟ در یک مختصات اینرشیال فریم که اسپیشال ریلیتیویتی درش حاکم هست من میشه. حالا خلاصه ساده فکر کنید صوت آزاد فری فال. خب اینا هم بنویسیم مثلا فری فال اصلا معنیش رو میتونیم از این به بعد بگیم در این چیز صوت آزاد این جایی که شخص حس نمیکنه، برای حس نمیکنه کلمه درست، چون همه موجودات که حس ندارن. موجودی که براش جی محو شده درسته؟ حالا
ما اگه بخوایم معادله حرکت این موجود رو در اینجا حساب بکنیم، چیز به دست بیاریم، چیکار میکنیم؟ کوردینیت ترانسفورمیشن میکنیم. پس من میام سعی میکنم این ایتا رو تبدیل کنم به ایکس، خب که درش جی صفر نیست. ببین چیکار میتونیم.